خب الینا خانم جیغ میزد و گریه میکرد. وقتی من رسیدم بالا دیدم در اتاق از بیرون قفله. یعنی چی؟ در چطوری از بیرون قفل شده؟ نمیدونم خانم جان، منم نفهمیدم. وقتی در اتاق باز کردم نوری؟ نوری؟ الو؟ الو؟ بله خانم جان، چی شده؟ چی شده؟ چرا انقدر ترسیدی؟ خانم جان من با تلفن. چی شده؟ لازم نیست بترسی نوری. میتونی با تلفن حرف بزنی. تو عضوی از این خونه ای. اگه کار مهمی داشتی میتونی تلفن بزنی. من عصبانی نمیشم. میتونی راحت حرف بزنی. با هر کی میخوای حرف بزن. خانم چیزی لازم داشتی؟ آره، میخواستم بپرسم که لباسا رو از خشویی آوردی؟ آره، اونا رو گذاشتم داخل کمدتون. آها، حتما درست ندیدمشون. پس میرم بردارم. دیگه نبینم بترسی ها. چشم خانم. الو خانم جان. نوری چرا تلفن رو قطع کردی؟ چی شده؟ خب راستش الینا خانم اومدن. منم ترسیدم. فکر کردم ایشونم مثل انا خانم منو دعوا میکنه. اما برعکسشون گفتن میتونی از تلفن استفاده کنی. خانم به نظرم الینا خانم خیلی دختر خوبیه. همینطوره. خب داشتی میگفتی وقتی در رو باز کردی بعدش چی شد؟ همه رو برام تعریف کن لطفا. چیزی نشد خانم، فقط الینا خانم یکم ترسیده بود و شروع به گریه کرد. حالش به نظر زیاد خوب نمی اومد. ببین نوری، الینا دختر خیلی حساسیه. اون تو زندگیش خیلی سخته کشیده. لطفاً مواظبش باش. متوجه شدی؟ آره خانم جان میفهمم. شما اصلا نگران نباشین. باشه خوبه. خداحافظ.